درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمتتون هستم با یک گزارش دیگه در مورد اخبار جدیدی در جریان هست. دیروز 15 مارس بود و صدای آمریکا تعطیل شد و این بر اساس دستوری که روز قبلش، روز 14 مارس که روز جمعه بود، ترامپ داده بود، صدای آمریکا رو تعطیل کردن. یعنی تمام کارمندانش رو به مرخصی اجباری با حقوق فرستادن و مقدمه‌ای برای تعطیلی صدای آمریکا هست. یکی به این خبر میپردازیم در این برنامه و یکی هم به این برخوردی که الان دارن با تروریست‌ها در یمن میکنن. حوثی‌های یمن رو خود آمریکا دیگه وارد عمل شده و دارن از بین میبرنشون و به این دوتا خبر میپردازیم که و پیامدش برای ایران هم تعطیلی صدای آمریکا، هم نابود کردن حوثی‌های یمن، فکر میکنم که به ایران هم مربوط بشه. خب با صدای آمریکا شروع میکنیم. بزرگترین بخش، حدود 40 تا سرویس زبانهای مختلف هست در صدای آمریکا کار میکردن، از چینی و روسی و کشورهای مختلف، و بخش فارسی بزرگترین بخشش بود و هست البته، و بیشترین تعداد کارمند و بخش فارسی داره در صدای آمریکا. و اینی که به هر حال خواستن، یعنی میخوام بگم بیشترین اثر روی به هر حال کارمندان بخش فارسی بود و صحبت این هستش که فعلا موقتاً کارمندان رو مرخصی اجباری فرستادن با حقوق البته، ولی این زمان داره. حالا این زمانش یا 2 هفته است یا 2 ماهه یا 1 ساله، نمیدونم، به هر حال یه زمانی خواهد داشت این مرخصی اجباری با حقوق. ولی این یه مقدمه برای به هر حال تعطیلی اینجا یا تغییرات ساختاری عجیب غریب. یعنی اگر هم صدای آمریکایی وجود داشته باشه بعد از این، یک صدای آمریکایی دیگری خواهد بود به نظر من، با توجه به تجربه دیدم. حالا راجبش صحبت میکنیم. دیدم ایده‌ای دارن صحبت از این میکنن، دم از این میزنن که وای آزادی بیان به خطر افتاد، جریان آزاد اطلاع رسانی از بین رفت با این کار ترامپ. من اینجوری فکر نمیکنم. به عنوان کسی که قبلا در صدای آمریکا کار میکرد، به شما باید بگم که یکی از فاسدترین بخش‌های دولت آمریکا همین صدای آمریکا بود، از نظر اینکه آدم‌هایی که بدون هیچ توانایی یا قابلیت خاصی در پست‌هایی قرار می‌گرفتن، پست‌های کلیدی، پست‌های مدیریتی، و من شاهدش بودم. مثلا کسی که رئیس کل بخش فارسی بود یا دایرکتور بخش فارسی بود، کسی بود که یه گزارش خبری هم نمیتونست خودش درست بکنه، نه شم خبرنگاری داشت. اون تا گذشتهش هست. یعنی شما میتونید بریم ببینید که آیا شما مقاله از ایشون میتونید پیدا بکنید، آیا گزارش از ایشون میتونید پیدا بکنید. و در شغل مدیریت هم خب بگین که مثلا ایشون فلان شو رو ایشون مدیریت کرده بود که مثلا به این موفقیت ها رسید، همین چیزی پیدا نمیکنید. تنها یک قابلیت داشت و اون مجیزگویی محض و اطاعت محض. این یعنی این سیستم فاسد، این دولت فاسد یک چنین نیرویی میخواد و این فقط مال صدای آمریکا هم نیست. یعنی این جریان در رسانه، به خصوص در رسانه های آمریکا، یک جریان عمومی هست. معمولا آدم هایی که قابلیت خاصی دارن، قدرت مدیریت خاصی دارن یا شم خبرنگاری، مخصوصا اگه شم خبرنگاری خاصی خوبی داشته باشن، بتونن خوب از بعد تشخیص بدن و بخوان واقعا مردم رو آگاه بکنن، در هیچ کدوم از رسانه‌های آمریکا جایی ندارن. برای همینی که میبینید که حتی اون آدمایی هم که موفق بودن، فعال بودن، یکی یکی از توی رسانه اصلی اومدن بیرون و رفتن یه کانال یوتیوب زدن، برخوش یه پادکستی درست کردن اونجا. اون پادکست ها به مراتب پربیننده تر از رسانه های معروف و بزرگ. حالا برگردیم به صدای آمریکا. من حالا تجربه خودم میگم. در صدای آمریکا این فسادی که راجعش صحبت میکنیم باعث شده بود که افرادی حتی از تلویزیون جمهوری اسلامی بیان و
بیان وارد صدای آمریکا بشن. تلویزیون جمهوری اسلامی، صدا و سیمای جمهوری اسلامی یک مکان امنیتی، یعنی شما برای اینکه وارد صدا و سیمای جمهوری اسلامی بشی بسیاری از فیلترها رو بر رد بشی، باید نشون بدی که کاملا در خدمت این وفاداری به نظام جمهوری اسلامی. و وفاداری به نظام جمهوری اسلامی هم که دیگه میدونی معنیش چیه، یعنی بعد باور داشته باشین و قبول داشته باشین تمام جنایت‌ها و دزدی‌هایی که جمهوری اسلامی انجام میده خوبه و درسته، و در حقیقت بعد اول قبول کنین که بی‌وطن هستین، ارزشی برای مردم و ایران قائل نیستین تا بتونین وارد صدا و سیمای جمهوری اسلامی بشین و دائما هم چک میشین. یعنی اینی که مثلا میبینی گزارش‌های ضد مردمی اونجا ساخته میشه، اینقدر دروغ از اونجا پخش میشه برای اینی که این فیلترها رد شدن قبلا. حالا فرض کنید یه کسی از توی این رسانه میاد بیرون، مثلا وارد تلویزیون BBC میشه، وارد منوتو میشه، نمونه‌اشو زیاد داریم، وارد ایران اینترنشنال میشه، اما صدای آمریکا بخشی از دولت آمریکاست. یعنی اینکه میبینیم که وارد صدای آمریکا هم شدن، یعنی لااقل 10 تا کارمندای سابق صدا و سیما الان تو صدای آمریکا دارن کار میکنن. 10 تا از کارمندای سابق جمهوری اسلامی صدا و سیما الان دارن توی صدای آمریکا کار میکنن، و این به نظر من یعنی که پروتکل‌های دولتی آمریکا، پروتکل‌های امنیتی رعایت نشده یا از سوراخ‌های قانونی استفاده شده، و این یعنی فساد. این همون فسادی که داریم ازش صحبت میکنیم که میتونن یه کارمند صدا و سیما رو به اسم اینکه خبرنگاره، حتی کارمندایی که در خبرگزاری‌های جمهوری اسلامی، شما ببینید در ایران حتی یه روزنامه دیواری هم تو دبیرستان میخواین چک کنین و امور تربیتی اون دبیرستان چک میکنه. حالا موقعی که ما تو ایران بودیم و مطمئنا هر چی جلوتر رفته بدتر و بدتر هم شده. تمام روزنامه ها امتیازش مال آدم‌های دولتی هست. اینا از برای همین هر وقت مگه حتی روزنامه‌ای رو میبندن صاحب امتیاز و کاری باش ندارن، میرن چند تا خبرنگاری که زیر دستش بودن و مثلا میگیرن دست، که میگن که حالا بعداً از توی اونا همین پروژه‌های صادراتی هم پیدا شدن و دیدیم که چجوری یه آدمی رو بردن زندان و بعدم صادرش کردن به همین رسانه‌های اصلی مثل رادیو فردا، صدای آمریکا، BBC، ایران اینترنشنال، به اسم اینکه مخالف جمهوری اسلامی می‌فرستن، ولی عملاً دیدیم که رفتارشون چنین چیزی نبود، عملکردشون در راستای اطلاع رسانی آزاد نبود و اونهایی که خیلی موثرتر بودن اصلا بعضیشون پاشون به اروپا و آمریکا نرسید، در همون ترکیه حتی اکثر گیر کردن موندن، یا اینکه مجبور شدن برگردن یعنی مغموم مجبور شدن برگردن و بعدا دو مرتبه بیفتن زیر دست خود جمهوری اسلامی. حالا بگذاریم از اینا، یا مثلا از جم تیوی یا اینجور جاها برن کار کنن. اونایی که نشون دادن که در خدمت سیستم هستن و حاضرن همه کاری انجام بدن، خب پاشون به اروپا و آمریکا باز شد و تو این رسانه ها کار گرفتن. یعنی حالا اومدن شما به آمریکا یا اومدن شما به انگلیس یه طرف قضیه است، ولی این که بتونین کار بگیرین در این رسانه ها یه بخش دیگه، یعنی بعد باز دو مرتبه یه سری فیلترها رد چی، یه کارهایی رو انجام بدی، بعد وفاداری خودتو ثابت کرده باشی تا بتونی وارد این سیستم بشی. حالا در مورد میگم ایران اینترنشنال، منوتو، BBC اینا فرق داره، ولی رادیو فردا و صدای آمریکا ماجراش خیلی متفاوته، چون بخشی از دولت آمریکاست. یک سری پروتکل امنیتی، پروتکل دولتی هست که اینها وقتی که رعایت نمیشه یعنی فساد انجام شده و این فسادها به نظر من قابل پیگیری هست. یعنی بعید نیستش که آدم‌هایی که در انجام این فسادها دخیل بودن و اجازه دادن که این اتفاقات بیفته بعداً با حکم‌های قانونی یا به دادگاه برده بشن و بعد پاسخگو باشن. بعید نیست این اتفاقات بیفته. به هر حال عملکرد صدای آمریکا، عملکردش در حد یکی از بالهای جمهوری اسلامی شده بود. یعنی نه تنها اطلاع رسانی دقیق و درستی انجام نمیشد اونجا، هم صدای آمریکا هم رادیو فردا، اطلاع رسانی که مفید بشه برای مردم، ممکن حالا یه درصدی، شاید 20%، ولی 80% محتوایی که تولید میشد محتوای بیارزشی بود. برای همین هم شما میبینید که بازدیدی نداشت، بیننده‌ای نداشت
و این یک سیستم بود، یعنی یک سیستمی به وجود اومد اونجا از همون سال بگم حتی 2008 2009 که من اونجا بودم، داشت یک سیستمی شکل میگرفت که چجوری این رسانه ها رو از کار بندازن، یک فسادی به صورت خزنده رشد بکنه که اون عوامل رو بکارن در پست های مدیریتی، همون عواملی که میگم که کاری هم بلد نیستن و بعضا حتی از ایران اومدن، یعنی رابطه دارن با سرویس های امنیتی ایران و بتونن اون خط رو جلو ببرن، حالا یا به اسم اصلاح طلب یا هر چیز دیگه بتونن اون خط رو جلو ببرن و عملا این رسانه ها رو از کار بندازن. اون به اصطلاح وظیفه اصلیشون که باید در گسترش اطلاع رسانی باشه، اون وظیفهشون انجام ندن و بگن اینجا فساده. بارها در کنگره آمریکا هیرینگ گذاشتن، اومدن توضیح دادن، گفتن که آره این ایرانی‌ها اینجوری ان دیگه، کار نمیکنن، نمیشه مدیریتشون کرد با این بهانه. یعنی حتی مدیران آمریکایی هم که میرفتن اونجا که مثلا بگن که خب چرا انقدر افتضاح عمل کرده اینجا، از این بهانه ها می آوردن که این همش دروغ بود. یعنی اون مدیران آمریکایی هم مدیران فاسدی بودن که از جاهای مختلف، از درهای پشتی معنویات بهشون میرسید و چششون میبستن روی این عملکرد ضعیف، روی این سوء مدیریت هایی که اونجا انجام میشد. به هر حال یک سیستم واقعا فشلی بود صدای آمریکا، اینی که باندبازی درش بود به شدت و خبرنگارانی هم که میخواستن، دلشون میسوخت، میخواستن که مثلا مردم آگاه بکنن، یه جوری اینا رو تحت فشار میذاشتن، یک شبکه‌ای ساخته بودن اونجا، یه جوری این آدم‌ها رو تحت فشار میذاشتن که پشیمون بشن، یعنی بدونن که اگه بخوان این راه برن از کار بیکار میشن و درآمدشون از دست میدن، یا اینکه هر روز باید اذیت بشن، هر روز باید برن به این مدیره، به این سوپروایزر بی سوادشون جواب بدن و تحت فشار قرار میگرفتن. یعنی واقعا من آدم‌هایی رو دیدم اونجا که دیپرس شدن، افسردگی گرفتن، مریض شدن، مریضی‌های روحی، مریضی‌های جسمی گرفتن به خاطر سیستم مریضی که اونجا حاکم بود. میشناسم چندین نفر که مثلا سرطان گرفتن به خاطر فشارهای روحی که بهشون آورده بودن و اینها واقعی هست. اینا رو من از نزدیک شاهدش بودم، دیدم اتفاقاتی که افتاده و خب در نهایت مجبور میشن بقیه بعد از 6 7 سال که اونجا کار میکنن میبینن که یا باید کارشون از دست بدن برن، یا اینکه اگه میخوان این کارا رو داشته باشن، این آب باری که بیاد براشون، حداقل گوش بدن به حرف سیستم دیگه. در بهترین حالتش اینه که گوشه وایسن و این یه ربات دقیقاً اون کاری که ازشون میخوان انجام بدن. این که اون کاری که سیستم ازت میخواد انجام بدی چیز بدی نیست، ولی مهم اینه که چه کاری ازت میخواد. آیا اون کاری که میخواد بر اساس اون چارت یا اون هدفی که تعریف شده برای اون مجموعه داره انجام میشه، یا نه داره یه کاری حتی برخلاف اون هدف، یا در مورد صدای آمریکا برخلاف چارت صدای آمریکا داره انجام میشه. مثلا چارت صدای آمریکا میگه که ما اصلا هدف تولید این به وجود آوردن مجموعه صدای آمریکا کمک به پیشبرد دموکراسی در کشورهای دیکتاتوری است که معمولا کشورهای دیکتاتوری هم دشمن آمریکا هستن و کمک کنن که این کشورها مردمشون آگاه بشن، مسلح بشن به سلاح دانش، بتونن منطقی تر نگاه بکنن، چون معمولا این کشورهای دیکتاتوری رسانه ها کاملا در دستشون هستن و سکوت خبری از سانسور خبری شدید هست در کشورهای دیکتاتوری و هدف به وجود آوردن یه جایی مثل صدای آمریکا این بوده که در این بتونن مردم این کشورها رو آگاه کنن، بتونن بهشون کمک کنن که یعنی این سانسور خبری رو یه جوری یه کانالی باز بشه که این سانسور خبری رو خنثی بکنن و مردم آگاه بکنن. مردمی هم که آگاه میشن راهشون رو پیدا میکنن. ولی عملا صدای آمریکا این کار نمیکرد، پروموت کردن آدم‌هایی که به نوعی وصلن به حکومت و راهکارهای غلطی به مردم میدن، اطلاعات غلطی حتی میدن به مردم و در خیلی از زمینه‌ها اون خبررسانی که بعد انجام میشد انجام نمیشد. در بعضی از زمینه‌ها خبررسانی که انجام میشد خبررسانی غلطی انجام میشد. بحثایی که به وجود میاد شاهد هستین که چقدر مثلا گفتگوهایی که مثلا به تجزیه طلب‌ها جوری تریبون میدن و نوعی به
نوعی اینا رو پروموت میکنن که بگن آره یه عده زیادی هستن در ایران که خواهان تجزیه مثلا این قسمت از ایران از بقیه ایران هستن و این یک خواسته مثلا بخشی از ایرانی که ما در عمل تو همین جنبش مهسا امینی که 2-3 سال پیش اومد دیدیم که اصلا چنین چیزی موضوعیتی نداره در ایران. در جای ایران مردم فریاد زدن جانم فدای ایران. یعنی میخوام بگم که چجوری این صدای آمریکا برخلاف خواسته به اصطلاح اون به وجود آورندگان این صدای آمریکا داشت عمل میکرد. اون 4 تا قانونی که براش درست کردن، 4 قانونی که براش تعریف شده بود اصلا رعایت نمیشد و دولت دونالد ترامپ هم به نظر من با برنامه وارد عمل شد. حالا اینجا لازمه که من یه توضیح راجع به خود ترامپ یا اون مجموعه‌ای که ترامپ داره نمایندگیشون میکنه یه نکته رو توجه همتون بهش جلب بکنم و اون این هستش که ببینید دونالد ترامپ سیاستمدار نبود. اولین حضورش در عرصه سیاست گرفتن بالاترین پست سیاسی دنیا بود. یعنی رفت نشست توی کاخ ریاست جمهوری آمریکا، رفت نشست توی کاخ سفید. یعنی نرفت شهردار بشه، نماینده بشه، سناتور بشه یا از این پستا نگرفت، یه راست رفت تو کاخ سفید. خب این آدم با یک برنامه اومد این کار انجام داد. یعنی اصلا کار کوچیک و ساده ای نیست که شما اولین حضور در عرصه سیاست رئیس جمهور آمریکا بشه، یعنی بالاترین پست سیاسی رو داشته، بیشترین قدرت رو داشته باشه. و به نظر من یه تیمی کمک کردن به ترامپ. خب خودش البته خیلی نقش مهمی داشت، این شخصیتش خودش شخصیتی بود که میتونست از پس این کار بر بیاد. کار بزرگی بود. خیلی در طول تاریخ آمریکا در طول این 100 سال گذشته خواستن برن به جنگ این دولت در سایه‌ای که کنترل میکنه همین سیاستمدارانو و شکست خوردن، ترور شدن، از بین رفتن. ولی ترامپ از پسش بر اومد، واقعا تا الان که بر اومده از پسش. و دوباره هم البته دیدین که ترور هم شد و ترور ناموفق بود. سعی کردن ترورش کنن، ناموفق از آب در اومد. و یعنی این جنگ واقعی هست. این جنگ دولت در سایه دیپ استیت که همیشه قبلا میگفتن این تئوری توته است، ولی الان یعنی شاید فکر کنم یه هفته یا 2 هفته بعد از اینکه ترامپ پیروز شد در انتخابات اومد گفتش که من با این دیپ استیت میخوام مبارزه کنم و از بین ببرمش. و این آدمی که میتونه اولین حضورش در عرصه سیاست ریاست جمهوری آمریکا باشه و بعد 2 مرتبه برگرده. یعنی خود این برگشت دوباره‌ش هم حتی اگه 1 سال 2 سال پیش رو برین همین اخبار این رسانه‌های مرجع رو نگاه بکنین اصلا مثل یه جوک باش برخورد میکنن که اصلا امکان نداره دونالد ترامپ 2 مرتبه رئیس جمهور آمریکا بشه و شد. دور اول هم میگفتن، خود همین اوباما میگفت اصلا امکان نداره ترامپ رئیس جمهور بشه که شد. یعنی یه برنامه ریزی از اون طرف هست. در مورد صدای آمریکا هم برنامه ریزی بوده به نظر من. اینی که این بار یعنی تو اون 4 سالی که کنار گذاشته شد ترامپ به نظر من همه این مسائل رو بررسی کرد و با قدرت این دفعه ظاهر شد. در همین حدود 2 ماهی که الان اومده، 2 ماه نشده هنوز، در این نزدیک 2 ماهی که اومده توی برگشته به سر کار خیلی کار انجام داده. و اینی که مثلا از اول اومد یه نفر این بار اپوینت کرد، مشخص کرد، معرفی کرد به عنوان ریاست صدای آمریکا. پس به نظر من برنامه داشته برای این کار و از چند ماه قبل شروع کردن بسته هایی رو به کارمندان صدای آمریکا دادن که مثلا اگه سنتون از انقدر بیشتر و انقدر سابقه کار دارین میتونین بیاین خودتون استعفا بدین، بازنشستگی زود هنگام بگیرین و برین. و حالا یه عده‌ای هم قبول کردن، یه عده‌ای هم قبول نکردن، ولی الان اومدن بهشون گفتن که مرخصی اجباری، البته تا گرید 12 است، گرید یعنی از گرید 12 بالا 13 و 14 دو تا گرید هستش که اینا همشون پستای منیجمنتی و مدیریتی دارن. اینها هنوز کارشونو دارن و فکر میکنن میتونن بیان هنوز سر کار، ولی بقیه اون کسانی که قراردادی اونجا کار میکردن و کسانی که گرید 12 به پایین داشتن که میتونم بگم شاید 80% کارمندا باشن، 80-90% کارمندا باشن، با اونها گفتن فعلا برین خونه، مرخصی اجباری با حقوق البته. ولی این مرخصی اجباری با حقوق کوتاه مدته. رادیو فردا رو تا اونجا که من خبر دارم مثل که تا آخر همین ماه مارس
بهشون حقوق میدن و بعد از اون دیگه خداحافظ شما تموم میشه. و حالا در مورد صدای آمریکا نمیدونم که مشابه اونجاست، هنوز من بهم خبری نرسیده، متوجه نشدم که در مورد صدای آمریکا چه اتفاقی میفته. پیش بینی این هستش که به هر حال در یک عرصه زمانی همین اتفاق برای کارمندان صدای آمریکا هم میفته. اینی که چه برنامه‌ای برای گریت های بالاتر هست، برای اون پست های مدیریتی که بیشتر کسانی که صاحب این پست های مدیریتی هستن، بخش بزرگشون همون آدم‌های فاسدی هستن که با اون سوراخ‌های قانونی، با اون فساد حاکم تونستن به این شغل‌ها برسن. و این خلاصه راجع به صدای آمریکا. نمیخوام بیشتر از این وقت بذارم. یه موضوع دیگه هم بگم، برخورد ترامپ کلا با رسانه ها، چون متوجه شدین که رسانه ها در شکل‌دهی افکار عمومی نقش خیلی خیلی مهمی دارن و داشتن و هنوزم دارن، اما این نقش کمرنگ و کمرنگتر شده. رسانه های مرجع، یعنی الان رسانه های مردم شده دیگه کسی ABC و MSNBC BBC و CNN زیاد نگاه نمیکنه. بیشتر مردم توی یوتیوب دارن از پادکست ها و برنامه‌های مورد علاقه شون نگاه میکنن و اخبارشون از اونجا میگیرن یا از توی توییتر همین اکس میگیرن. یعنی اینقدری که این رسانه، این شبکه‌های اجتماعی الان مورد توجه هستن برای گرفتن خبرگزاری‌های اصلی نیستن. یکی از دو تا خبرگزاری اصلی و خبرگزاری‌ای که تمام دنیا رو احاطه کرده بودن، خبرگزاری اسوسییتد پرس یا AP و خبرگزاری رویترز، که اینها بنگاه‌های خبری هستن که تمام خبرگزاری‌های محلی با اینها قرارداد دارن. و مثلا شما اگه بخوای ببینید بنگلادش چه خبری بوده، خبرگزاری‌های معروف و مرجع دنیا دارن خبری رو میدن که اسوسییتد پرس و رویترز منتشر کردن و اینا قرارداد دارن همشون با این. یه آبونمان سالانه، این مثلا سالی $50,000 بهشون میدن و ویدیوها و اخبار اینها رو میتونن استفاده بکنن. ویدیوها و اخبار اسوسییتد پرس و AP رو میتونن استفاده کنن. و اتفاقا صدای آمریکا BBC هم، این رسانه‌های فارسی هم همشون یه اکانتی با اسوسییتد پرس و AP داشتن، اسوسییتد پرس و رویترز داشتن، که حدود یک ماه پیش کلن یا چند هفته پیش کلن اون قراردادها رو کنسل کرد ترامپ. باز با یکی از دستورات گفتش که اونها کنسل هستن و دیگه اگر ما خبرنگار داریم، خبرنگارام خودشون میرن خبر تهیه بکنن، ما از اسوسییتد پرس و رویترز نمیخوایم، یه قراردادامون کنسل میکنیم، چون اینا خیلی هم حمله میکردن به ترامپ هر دوشون. و البته رویترز که از طریق USAID داشت سالانه مبلغی هم دریافت، این مبلغ خیلی بزرگی داشت دریافت میکنم، سالی $8-9 میلیون داشت میگرفت که جلوشی گرفتن. و اسوسییتد پرس هم احتمالاً اونم یه ماجرایی داشت، به هر حال جلوی اینا رو گرفت. یعنی میخوام میگم جنگ با رسانه ها از همون 4 سال پیش شروع شد، از همون 8 سال پیش در حقیقت، و الان دیگه به یک شکل خیلی جدی‌تری گرفته. به نظر من تا الان پیروز این جنگ ترامپ بوده. ترامپ اومد گفتش که این فیک نیوز هستن، اخبار تقلبی و ساختگی دارن به مردم میدن و این رو اینطوری برد جلو. و اما بریم به سراغ یمن. این عکس رو میخواستم ببینین، این عکسی که از ترامپ منتشر شد در مورد زمانی که داشت حمله میکرد، همین دیروز که حمله کردن به یمن و چند تا از فرمانده‌های یمن رو کشتن، فرمانده‌های حوثی ها رو البته کشتن، تروریست های حوثی رو فرمانده‌هاشون رو به بهشت فرستادن و این خیلی معنیدار بود به نظر من. این کار، این حرکت خیلی حرکت معنیداری بود. و این عکس، یعنی این عکس رو شما نگاه کنید، اینجا در حقیقت ترامپ داره میگه که یعنی از بین بردن تروریست ها در زنگ تفریح داره انجام میشه، حتی لازم نیست لباس رسمی بپوشه، یه چیز ساده است. بالا سر کار هست، ببینید حالت وایسادنش بالا سر کار وایساده، ولی تو زنگ تفریحشه، تو اوقات فراغتش داره این کار انجام میده. لباس رسمی یا تو کاخ سفید و اینا نیست. مثلا حالا ممکنه جای خیلی مهمی هم باشه، ولی شکل جستی که داره و نوع وایسادنش و اون کلاهی که سرش گذاشته میک امریکا گریت اگین
با امضای خودش، اینا همه معنی دار هست. اون جسی که گرفته دستاش تو جیبشه، به کمربندش گرفته، اینا تاریخی هست. در راستای جنگ روانی هست و واقعا پیروز بوده به نظر من در این راستای جنگ روانی، و اینکه داره میگه به تروریستا که ببین به همین راحتی لهتون میکنم، از بین میبرمتون. حالا الان دیگه اون فرماندهان سپاه و اینا بعد حساب کار دستشون بیاد. ارتش آمریکا خیلی قدرتمندتر اون چیزیه که تصورشو میکنین، و هر جایی، هر نقطه دنیایی که بخواد اگه قرار روش حمله نظامی بهش بکنه، به راحتی میتونه این کار انجام بده و با قدرت انجام بده و پیروز هم هست. یعنی ارتش دیگه قابلیت رقابت با ارتش آمریکا رو نداره. حتی ارتشایی مثل ارتش چین یا روسیه یارای برابری و ایستادن در برابر ارتش آمریکا رو واقعا ندارن. حتی خود ناتو هم اگه آمریکا توش نباشه قدرتی نداره دیگه، مثلا قابل مقایسه با قدرت آمریکا نیست. حالا میخوام بگم که این حمله به حوثی‌ها خیلی معنیدار بود و این بود که دیگه ما منتظر اسرائیل یا عربستان وای نمیسیم. اگه قرار بشه بزنیم خودمون میریم میزنیم و دقیقاً هم میدونیم کجا رو بزنیم. و این به نظر من خیلی خیلی مسئله مهمی بود و یک پیام مشخصی به نیروهای نظامی جمهوری اسلامی تا حساب کار دستشون بیاد، یا کنار آخوندها بیست. اگه میخواین کنار آخوندها بیستن یعنی نابودی. اگر هم عقل به کلشون بیاد بیان کنار مردم بیستن، که با همین ترامپ تو فکر کنم 2-3 هفته پیش که با فاکس نیوز مصاحبه داشت، اونجا گفتش که مردم ایران مردم بزرگی هستن، مردم ایران قربانی هستن. قبلا 4-5 سال پیش هم تو سازمان ملل، ببخشید 7-8 سال پیش تو سازمان ملل سخنرانی داشت و دقیقاً گفت که بزرگترین قربانیان جمهوری اسلامی مردم ایران هستن. و این اولین بار بود که یه سیاستمداری در آمریکا داشت همین حرفا میزد. یا الان اولین باره که یه سیاستمداری، هم مارکو روبیو هم ترامپ، حساب مردم آمریکا رو از دولت جمهوری اسلامی جدا میکنن و این هم به نظر من خیلی مسئله مهمی هست. داستان اینه که ببینید این دولت در سایه دیپ استیت دشمن بشریته، دشمن مردم آمریکا هم هست و امیدی که شاید باشه اینه که الان منافع مردم ایران و مردم آمریکا در این زمینه یکی هست، یکسان هست. یعنی بعد از اون انقلاب 57 یا هر چیز دیگه که میخواین اسمشو بذارین، بعد از اون بزرگترین بازندگان مردم ایران و مردم آمریکا بودن و بزرگترین قربانیان اون اتفاق بودن. مردم ایران به مراتب بیشتر، ولی مردم آمریکا هم این هزینه ها رو دادن. این تروریست بازی و جنگ نیابتی و اینا همش هزینه مقابله با اینها از جیب مردم آمریکا و بقیه کشور اروپایی بیشتر از جیب مردم آمریکا رفته و به نفع یه سری کمپانی و کورپوریشن که همون دولت در سایه هستن، به نفع اونا خرج شده. سیاستمداران هم خریدن و به خدمت گرفتن. حالا قضیه داره عوض میشه و جای امیدواری هستش که با دولت ایران هم برخورد جدیتری انجام بشه و تکلیف جمهوری اسلامی بالاخره معلوم بشه. به نظر من با توجه به اون موضوعی که راجع به سر کار اومدن ترامپ گفتم که برنامه داره برای هر چیزی، من فکر میکنم برای جمهوری اسلامی هم برنامه داره. یعنی این که میاد اعلام میکنه که ما مثلا نامه دادیم به خامنه ای و مستقیم به خود خامنه ای نامه میده دیگه، خبری از تیم مذاکره کننده و نمیدونم بریم تو وین، بریم نمیدونم تو سوئیس و اینا بریم حرف بزنیم نیست. یه راست اومده تو خود خاورمیانه توی عربستان همونجا این میز مذاکره رو از اتریش و وین برداشتن آوردن تو عربستان، آوردن تو جده، گفتن میخوایم مذاکره کنیم، بیاین اینجا بشینیم مذاکره کنیم. و مذاکره هم اینجوریه، یا دوستین دست میدیم با هم، یا اگه دشمنی که باشه خیلی خوب مثل دشمن باتون رفتار میکنیم دیگه. دشمنی واقعی میشه دیگه، اون دشمنی الکی و ساختگی نیست که با چند تا شعار مرگ بر آمریکا و از اینجور چیزا تمام بشه. نه، اگه دشمن هستین تمام حسابای بانکیتون بلاک میشه، یه قطره نفت نمیتونین بفروشین و تمام معاملاتی که با تمام کشورهای دنیا داریم بسته میشه و جمهوری اسلامی نمیتونه دوام بیاره در برابر همچین کاری.
خیلی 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 بعید میدونم که بتونه حتی چند ماه اداره بکنه کشور بعد از اینکه همه این درها بسته بشه و اینا در شرف انجام شدنه. اگر خامنه‌ای جواب مستقیم مثبت بده یه برنامه‌ای هست، اگه جواب منفی بده یه برنامه دیگه است. اگه بخوام برم وارد فاز نظامی بشم بازم برنامه هست براش، با توجه به عملکرد دولت ترامپ من میگم. و این نوع این جستی هم که دیدین ترامپ گرفت یعنی خیلی ساده است از بین بردن شما، اصلا انقدر مهم نیستین. خیلی یه سری آدم بی ارزش هستین که به همین راحتی میشه نابودتون کرد، به همین راحتی. بذار یه بار دیگه این اکثر ببینیم با هم، به همین راحتی ببین. و اینجوری Make America Great Again اینجوری اتفاق میفته و این به نظر من برای ما ایرانی ها میتونه نقطه مثبتی باشه. امیدواریم که اتفاقات خوبی در راه باشه. یه موضوع دیگه راجع به اخراج این یه پسره بود به اسم محمود خلیل که فکر کنم لبنانیه، در دانشگاه کلمبیا که یکی از لونه زنبورهاست. این دانشگاه کلمبیا پر از نایاکی و از این اعضای حامیان جمهوری اسلامی هستن توش که میگن که مثلا ما با جواد ظریف دوست بودیم و اونجا مثلا استاد دانشگاه هستن و کرسی دانشگاهی هم دارن اونجا. اینجا یعنی میخوام بگم یه دانشگاهیه توی نیویورک، شهر نیویورک، و یکی از لونه زنبور هست، یکی از جاهایی که قدرت زیادی و البته با حمایت سازمان‌های امنیتی است یعنی از اینجا آدماشون رو میفرستن به خاورمیانه، از خاورمیانه آدما رو میارن اینجا تو کلاساشو میبرن، یه مدرکی هم از دانشگاه کلمبیا یا از دانشگاه یل بهشون میدن و 2 مرتبه برمیگردونشون به همون کشورهای خودشون تا برن اون وظایفی که بهشون اینجا محول شده برن انجام بدن برای همون دیپ استیت یا دولت درسایی. حالا الان یکی از اون کسانی که دائما تظاهرات ضد اسرائیلی به نفع حماس، حالا حماس یه گروه تروریستیه، شما ببین در آمریکا یه دانشجوی بیاد بره گدرینگ مجموعه درست بکنه، یه سری دانشجو دیگر جمع و اینا پول پشتشه، اینا از جیب خودشون پول نمیدن. این پول ها از طریق همین NGO های ساختگی که از USAID و این ور پول میگیرن و وصلن به مثلا کارنگی فاندیشن یا راکفلر سنتر، به اینجور جاها وصلن، پول های میاد در دست اینا به اسم آزادی بیان و استفاده حمایت از مظلوم و اینجور چیزا. این تروریست ها رو جمع میکنن و بر علیه در حقیقت منافع آمریکا فعالیت میکنن. خیلی جدی باشون برخورد کرده. الان با یکی از این آدمایی که گرین کارت داشته، با ویزای دانشجویی گرین کارت گرفته بوده و اتفاقا همسرش هم سیتیزن آمریکاست، حامله هست. خیلی خب اگه همسرت میخواد با تو زندگی کنه برگرده بره همون لبنان، اگرم نمیخواد با زندگی کنه طلاق بگیره بمونه اینجا، ولی تو دیگه نمیتونی اینجا بمونی و بیای اینجا از این کارا بکنی به اسم اینکه زیر پوشش دانشجو بیای تو بهترین دانشگاه آمریکا، یکی از بهترین دانشگاه آمریکا به اصطلاح درس بخونی، ولی بیای دانشجوها رو مخشون شستشو بدی و این افکار ضد آمریکایی رو ترویج بدی. حالا دیدم که فارس نیوز هم مثلا خیلی خبرگزاریای فارس نیوز و ایسنا اینا روی این خبر کار کردن، با نور خبری مثلا به حساب خودشون داشتن میدادن. حالا اینا کسانی هستن اینقدر پررو و وقیح هستن، واقعا جمهوری اسلامی کسانی هستن که اگه کسی بره اونجا 2 تا عکس بگیره از این ور اون ور یا مثلا یک کلمه حرف راجع به جمهوری اسلامی یا خبری بده، مثلا بگه آقا اینجا تظاهرات شده بر علیه جمهوری اسلامی، در جای رو میگیرن زندان، شکنجهش میدن، بعد معاوضهش میکنن با یکی از عوامل خودشون. در بارها اتفاق افتاده دیگه. چندین خبرنگار اروپایی، استرالیایی، آمریکایی رو تا حالا گرفتن، بعضیشون حتی کشته شدن، مثل زهرا کاظمی که از کانادا رفته بود کشته شد زیر دست اینا و هیچ پاسخگو هم نبودن. حالا اینها الان شدن طرفدار آزادی. واقعا خنده‌دار است، طنز تلخ تاریخه. و این کارهایی که ترامپ امروز داره انجام میده اینا همه در تاریخ ثبت میشه، این عکسه در تاریخ ثبت میشه و این بستن صدای آمریکا یک عمل تاریخی است، وارد کتاب‌های تاریخی میشه، یعنی وارد کتاب‌های درسی خواهد شد. در آینده میگن که در چنین تاریخی ترامپ اومد همچین کاری کرد و بیشتر کارهایی که الان داره میکنه کارهایی هستش که تاریخی است. روند
معمول دولت آمریکا رو کلن به هم زده و عوض کرده. کلن اگه این طرفی داشتن میرفتن الان دارن این طرفی میرن، اصلا کلن مسیر عوض شده و مسیر قبلی مسیر خوبی نبود، منجر شده بود به نابودی محیط زیست، منجر شده به نابودی بشریت، روی کار اومدن دیکتاتورها، تروریست بازی، قلع و قم مردم، جنگ‌های بزرگ بی پایان و الان یه مسیر دیگه داره طی میشه که به نظر من پایان دادن به ایناست و اینا همه به نفع دیپ استیت یا همون دولت در سایه بود. در تدارک یه برنامه دیگه هستم اسم جنگ نیابتی که مربوط میشه به همین موضوعی که از میتونم بگم تحولاتی که در لیبی و عراق و سوریه و اینا اتفاق افتاد منجر شد در نهایت به انقلاب 57 و بعد از اون تحولاتی در کل منطقه خاورمیانه اتفاق افتاد و اینکه چه کسانی نفع بردن ازش. به اسم جنگ نیابتی برنامه دیگری در تدارک هستم، امیدوارم که بتونم به زودی اون برنامه رو تقدیمتون بکنم. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه و تا دیداری بعد. بدرود.